واقعا گیج شدم. نمیدونم برای خشک کردن موهام از چه مدل حله‌ای استفاده کنم. حله‌ای میخوام که به خوبی موهامو پوشش بده، کمترین آسیب رو به موهام بزنه و خیلی خوب آب موهامو بگیره. بین یک حله دست و صورت، یک حله استخری، یک کلاه ساده و یک کلاه پیچشی کدومو انتخاب کنم؟ آهان، الان به سایت حله واترلیلی سر میزنم. واترلیلی همیشه اطلاعات کاملی در مورد انواع حله ارائه میده. حله دست و صورت ابعاد کوچیکی داره و برای موهای کوتاه مناسبه. ضمن اینکه پیچوندنش دور سر کار مشکلیه. حله استخری برای خشک کردن موهای بلند ابعاد مناسبی داره، ولی به علت وزن زیاد میتونه به موها آسیب بزنه. کلاه ساده برای موهای کوتاه مناسبه، ولی در صورت استفاده برای موهای بلند باعث سرایت رطوبت موها به پشت گردن میشه. کلاه پیچشی برای موهای کوتاه و بلند مناسبه و موها رو بالای سر جمع میکنه. بنابراین رطوبت موها به گردن سرایت نمیکنه و به علت وزن کم آسیبی هم به موها نمیزنه. پس بهترین وسیله برای گرفتن رطوبت موها کلاه پیچشیه.